به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. امروز هم میخوایم که راجع به یک موضوع جذاب و جالب با هم دیگه صحبت بکنیم که موضوع پیرها یا جفت ارزها در بازار کریپتو هستن. خب اولین پیری که ما میتونیم همیشه ازش استفاده میکنیم یا اگر شما تا حال در بازار ترید کرده باشین که حتما ازش استفاده کردین، پیر تتر هسته. ارز USDT که همون دلار هسته همیشه فیکس هسته. مثلا ما تتر داریم، با تتر میم مثلا بیت کوین، اتریوم، BNB، ADA، هر ارز دیگه ای را با تتر ما میم چیکار میکنیم؟ ترید میکنیم. که ما میگیم پیر تتریه یک ارز، مثلا پیر تتری بیت کوین، پیر تتری اتریوم. هر ارزی را ما میتونیم که از همین پیر تتریش استفاده بکنیم که معمولا تریدرهای کوتاه مدت از پیر تتری استفاده میکنن یا تریدرهای اسکالپی که در ادامه راجع به کاربردهای از اینا براتون توضیح میدم. خب دومین پیری که داریم پیر بیت کوین هسته که ما در پیر بیت کوین میایم چیکار میکنیم؟ به جای تتر ما بیت کوین داریم. یعنی دیگه ما اصلا تتر نداریم، با بیت کوین میم ارزهای دیگر، آلت کوین های دیگر ترید میکنیم که این بیشتر مخصوص بولران هسته. یعنی ما در یک بولران قرار داریم، مثلا بیت کوین روی $15,000 خریدیم و میخوایم که بیت کوین همیشه داشته باشیم و نمیخوایم که اصلا تبدیل به تتر بکنیم. میخوایم تا $60,000 تا $50,000 تا $100,000 بیت کوین خود حفظ بکنیم و ما با استفاده از پیر بیت کوین آلت کوین های دیگه میم تعداد بیت کوین های خود افزایش میدیم که راجع به این موضوع ما مفصل در آینده صحبت میکنیم. خب پیر بعدی که داریم خیلی کاربردی هسته، پیر اتریوم هسته که این معمولا در آلت سیزن ها، در آلت پارتی ها خیلی برای ما کاربرد داره که در مورد آلت سیزن و آلت پارتی انشالله در آینده با هم خیلی مفصل صحبت میکنیم و این یک استراتژی هم هسته که راجع به آن مفصل صحبت میکنیم که ما با استفاده از این روش میتونیم که تمام آلت کوین ها را از رشدش استفاده بکنیم. مثلا فرض کنین که ما هولدر اتریوم هستیم یا مثال هولدر سولانا هستیم، ما میم چیکار میکنیم؟ سولانا رو هولد میکنیم و با استفاده از پیر سولانا میم توکن هایی که در بستر سولانا هسته را با سولانا ترید میکنیم که یک استراتژی هسته که ما دایش میگیم استراتژی توکن نیتیو که ما ایره در آینده مفصل راجع بهش صحبت میکنیم. اینجا فقط شما ایره داشته باشین که ما کلا 3 مدل پیر داریم. پیر تتر یعنی همیشه ما تتر داریم، مثل بازار فارکس که همیشه دلار داریم، میم ارزها را با او معامله میکنیم. این اولین روش که تریدرها کوتاه مدت از استفاده میکنن. و پیر بیت کوین که اکثر بیت کوین را از استفاده میکنن که مثلا همیشه بیت کوین داره، آلت کوین های دیگر هم با بیت کوین ترید میکنن. و همونطور یک پیر دیگه که یا اتریوم هسته یا اینکه توکن نیتیو هر شبکه هسته که ما این توکن نیتیو یک شبکه را میخریم و هدف ما این هسته که افزایش بدیم و میم توکن های همین شبکه را با هم دیگه این رقم معامله میکنیم که انشالله اینا را مفصل راجع به صحبت میکنیم برای اینکه ما بتونیم تشخیص بدیم که کدوم جفت ارز یعنی کدوم پیر برای ما مناسب هسته. ما از یک روش دیگه استفاده میکنیم. مثلا میگیم که روش انتخاب بهترین جفت ارز. حالا ما میخوایم که وارد بازار شویم و میخوایم یک جفت ارز را برای ترید، برای هولد، برای هر چیزی ما انتخاب بکنیم. خب ما در کل 2 مدل تریدر توی بازار ارزهای دیجیتال داریم. یعنی این مختص بازار ارزهای دیجیتال هسته، من بازار فارکس هستم اندش کار ندارم. یک مدل تریدرها هسته یا سرمایه گذارهای کوتاه مدت. افرادی هسته که مثلا 1,000 10,000 $20,000 داره و میخواد که در بازه های مثلا 5 ماهه، 2 ماهه، 3 ماهه، 6 ماهه وارد بازار شون و یک سودی را بگیرن و از بازار خارج شون. اینا رو بهش میگیم که تریدرها یا سرمایه گذارهای کوتاه مدت که این افراد یک سری ارزها را میخره و به دنبال بالا بردن ارزش دلاری سبد سرمایه گذاری خود هستند. یعنی آقای ایکس که یک تریدر هسته یا یک سرمایه گذار کوتاه مدت هسته، آمده مثلا 10 تا ارز خریده، ADA خریده، ایوکس خریده، مثلا پولکادات، چین لینک اینا رو خریده و این شخص به دنبال بالا بردن ارزش دلاری هسته. یعنی اصلا برایش مهم نیست که مثلا بیت کوین داشته باشه یا که هر ارز دیگه ای را هولدر نیست. خلاصه این میخواد که فقط دلار در بیاره. این افراد میتونن که از پیر تتر استفاده بکنن. یعنی یکی از روش هایی هسته که ما میتونیم هدف خود مشخص بکنیم که ما اگر به عنوان یک سرمایه گذار یا تریدر هستیم
پس حتما باید که از پیر تتر استفاده بکنیم. و همونطور نوع دومی فعالین بازار ارزهای دیجیتال یا بازار کریپتو هولدرها یا سرمایه‌گذارهای بلند مدت هستند که این افراد به دنبال ارزش دلاری سبد خود نیستند. اینا به دنبال چیه؟ اینا به دنبال بالا بردن تعداد رمز ارز خاص در سبد سرمایه‌گذاری خود هستند. این هولدرها معمولاً هولدر چند تا کوین هستند، مثلا کوین های اصلی یا کوین های نیتیو یا کوین های با ارزش، و به مرور سعی میکنن که تعداد همو ارزها را زیاد بکنن. چه رقم زیاد میکنن؟ اینا میان با پیرهای مختلفی او را ترید میکنن. مثال در همین پیج قبلی برگردیم، فکر کنین که همین شخص هولدر بیت کوین هسته یا هولدر اتریوم هسته و این شخص میاد چارت های ارزهای دیگر را با پیر بیت کوین و اتریوم کلا زیر نظر میگیره. هر ارزی که در پیر اتریوم به یک سری نقاط ورود برای شخص بده، ایمه با اتریوم همین ایدیه معامله میکنه و در آخر سود خود با اتریوم برداشت میکنه که این روش هست که سرمایه گذارها از این استفاده میکنن. که راجع از این موضوع در آینده ویدیوهای جداگانه میسازیم. بریم روی چارت یک سری موضوعات بسیار مهم میره براتون توضیح بدم. خب تا تریدینگ ویو واز میشه، من اینجا یک موضوع دیگر هم خدمتتون عرض کنم. یک از کاربردهای دیگه همه پیرها برای ما این است که ما میتونیم جفت ارز مثلا سولانا رو ما میخوایم ترید بکنیم. اگر تریدر هستیم ما از این روش استفاده میکنیم. میم چیکار میکنیم؟ سولانا رو میم روی سایت کوین مارکت کپ باز میکنیم و در این قسمت ما یک گزینه داریم به نام مارکت. اگر قسمت مارکتش نگاه بکنین، ما میتونیم اینجا حجم معاملات همین جفت ارز نگاه بکنیم. مثلا سولانا در صرافی بایننس ببینین بالاترین حجم در 24 ساعت گذشته سولانا به USDT داشته که اگر شما یک تریدر هستین، بهترین جفت ارز برای سولانا، برای ترید کردن سولانا توی صرافی بایننس، سولانا به USDT هسته. اگر این پایینی‌هاش هم نگاه بکنین، میبینین که تا رتبه ششم توی همه صرافی ها کوین بیس، اوکی ایکس، بای بیت، کراکن، کوکوین، توی همه ایشان سولانا به USDT فعلا در رنگ بالایی هسته. یعنی اکثر تریدرها، عمده تریدرها سولانا را با پیر USDT دارن ترید میکنن. و ببینین که در صرافی بایننس سولانا با پیر بیت کوین در رتبه هفتم هسته. پس اگر هر ارزی را قصد تریدش دارین، حتما این موضوعش چک بکنین که او ارز در کدوم پیر بیشتر حجم داره و بیشتر ترید میشه که شما هم برین روی همو جفت ارز، چون که از لحاظ تکنیکال، از لحاظ پرایس اکشن یعنی دقیق تر عمل میکنه. چارتش قابل تحلیل تر هست در همو پیری که حجم بیشتری داره. خب برگردیم روی تریدینگ ویو. خب فرض کنیم که ما یک تریدر هستیم. حالا مثلا اینجا یک پلیلیست داریم، میخوایم که یک جفت ارز را از پلیلیست خود انتخاب بکنیم و همو جفت ارز سرش کار بکنیم. مثال ما همو سولانایی که مثال زدیم باز میکنیم. ببینین این سولانا روی صرافی بایننس با پیر USDT هسته، یعنی با پیر تتر هسته. خب وقتی که ما یک جفت ارز را باز میکنیم، مثلا الان سولانا رو ما اینجا باز کردیم، ببینین یک سری باگ ها داره که ما به خاطر همین هسته که اگر ما یک تریدر کوتاه مدت هم هستیم، حتما باید که هر ارز با جفت ارز بیت کوین و اتریومش چک بکنیم. مثلا همین نمونه سولانا رو شما ببینین، ما در این قسمت یک کفی داشتیم. ببینین اینجا یک کفی بوده که این نقطه چین سفیده، بذارید من تیره تر بکنم خوب دیده شوه. این نقطه چین سفید نگاه بکنید روی $19 ما یک کفی داشتیم که اینجا با یک کندل آمد بر راحتی از رویش رد شد و زیرش ما یک بیس کندل داشتیم که ما انتظار داشتیم که هر وقتی که سولانا از اینجا به پایین میه، این کف اگر زده میشه ما بتونیم که روی همین بیس یک ترید داشته باشیم. ولی ببینید که چه راحت آمد از روی همین بیس هم رد شد و اینجا آمد زیرش نقدینگی‌هاش جمع کرد و رفت بالا و دوباره در همین ناحیه پولبک حرکت. خب این الگو و این چارت و این حرکت بازار برای ما کسایی که پرایس اکشن اسمارت مانی کار میکنیم خب خیلی آشنا است، خیلی ساده است تو تشخیص دادنش و این حرکات بازار برای ما خیلی آشنا است. ولی کسایی که مثلا پرایس اکشن کلاسیک کار میکنن و پرایس اکشن دیگه کار میکنن، ببینین که چه راحت همه استاپا رو جمع‌آوری میکنن و او تریدرها را چه راحت سورپرایز میکنن. خب همین قسمت اگر ما بیم چارت بیت کوینیش هم باز بکنیم، ببینین روی چارت تتر یعنی کف گفتیم که چه راحت آمده از رویش رد شده. خب همین سولانا را ما میم با پیر بیت کوینش باز میکنیم. BTC که بزنیم، سول BTC. خب صرافی بایننس و
این قسمت رو ببینین. اینی همون کفی بود که ما در اونجا روی چارت تتریش داشتیم. ببینین اینی کفش هسته و اینجا ببینین که زیر امی کف آمد اینجا کامل پاکسازی کرد که همون الگوی استاپ هاند هسته. خب ما انتظاری را داشتیم در قسمت و اینجا آمد در تایم پایینتر یک چنج ایجاد کرد. اینجا یک الگوی سی پی داشتیم و برگشت و اینجا چنج روزانه و به سمت بالا حرکت. بریم در تایم روزانه. قسمت را خوب نگاه کنین. این همون زونی هسته که ما انتظار داریم قیمت از اینجا یک واکنش بده، یعنی برای ما یک فرصت ورود و یک ترید بده که بر راحتی می از زیر این زون پاکسازی میکنه، نقدینگیش بر میداره. چرا؟ چون که اینجا نقدینگی ایجاد نکرده بود. ببینین آمد بر راحتی پایین، اینجا هیچ نقدینگی ایجاد نکرده بود و اینجا نیاز به نقدینگی داشت و آمد زیر نقدینگی ها رو جمع کرد. آمد یک الگوی چنج داشتیم، یعنی تغییر روند داشتیم که اینا رو در دوره پرایس اکشن کامل توضیح دادیم که تغییر روند ببینین خیلی واضح اینجا تغییر روند داد و وقتی که تغییر روند داد قیمت خیلی سی پی فشرده آمد در منطقه دیسکانت و اینجا در منطقه دیسکانت هم تاییدیه دوم برای ما داد. ببینین کف و سقف تایید شده آمد پایین و برگشت سقف بالایی را زد. اینجا تغییر روند دوم داشتیم که این تاییدیه ما بود و خود همین حرکت یک الگویی هست به نام الگوی QM که انشالله در آینده ای الگوها رو براتون کامل آموزش میدم که نقطه ورودش دقیقاً میشد اینی کندل. این باکس سفیدی که من اینجا کشیدم نقطه ورودش میشه که راحت آمد به نقطه ورود و از اینجا حرکت اصلی شروع شد. ببینید که خیلی راحت ما میتونستیم این حرکت را شکار بکنیم به شرط اینکه ما می آمدیم سولانا را روی چارت بیت کوین و به پیر بیت کوینیش حتما باید که چک میکردیم. اگر چک نمیکردیم ما هیچ وقت متوجه تغییر روندهای نقاط ورود و میبینیم که چقدر به زیبایی و به خوبی پرایس اکشن رویش جواب میده و کامل تحلیل پذیر هسته. ولی چارت تتریش خطا داره. اما رقمی که ما دیدیم در اینجا چارت تتریش بسیار زیاد خطا داشت که اگر همین چارت دیلیش نگاه بکنیم ببینیم که اینی زون بر راحتی آمد شکسته شد. این بیس زیر زون که ما انتظار داشتیم در اینجا برگشت بته شکسته شد، ولی ما اینجا میتونستیم تاییدیه بگیریم. تغییر روند در این قسمت داشتیم، دوباره برگشت سی پی را داشتیم، دوباره تغییر روند در اینجا داشتیم. وقتی که تغییر روند کرد آمد در منطقه ارزان خرید و از اینجا به سمت بالا رفت. این هم پرایس اکشنش جواب میده، ولی اگر ما هر دوی پیرا را نگاه بکنیم خیلی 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 آسانتر برای ما مناطق نشان میده و یکی از پر استفاده ترین روش ها هسته که ما هر جفت از را که میخوایم ترید بکنیم میم به پیر بیت کوینش حتما بررسی میکنیم. پیر بیت کوین بیشتر برای ما جواب میده. البته فعلا بازار او قدر زیاد همه ارزها روی پیر بیت کوین خود جواب نمیده، ولی در فصل آلت سیزن ها و آلت پارتی ها خیلی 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 این روش کاربردی هسته و جواب میده. خب عزیزان تایم ویدیو داره زیاد میشه. امیدوار هستم که ویدیو براتون مفید و کاربردی بوده باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتین ویدیو رو لایک بکنین و کانالم سابسکرایب بکنین و همونطور برای حمایت از ما کانال ما رو به دوستانتان معرفی بکنین که هم برای ما یک دلگرمی شوه، همین که دوستا و عزیزانتان بتونن از این موضوعات استفاده بکنن. منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین که سورپرایز های خیلی خیلی عالی براتون آماده کردیم. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر خدا نگهدار.